درخت هم میریم نه؟ نه جدی سوس نه؟ میدنی خب همیشه چینی میش دیگوی نه بچینم به خو دو درخت آن دومینه یادم بالاش درخت وادی دو دومینش یا وادی بالا مثلا سایه‌اش بود میدونم تو بعد مثال چی میدونی نه خوستی این بعد درن رو جلو پشتش صاف نه خان لاستیک میدونی لاستیک لاستیونی خیلی ساختش بیله بیا نو بیله Deve ser 20 graus. Ja, ja, stöj nu. Daj adamı. Bu şu gavara? Ha. Bom, Ana Zaida. نه. هواه جاری. یه رسیور این. من بخار دیگه. آخه کشف چیه بگم؟ ها؟ نگاه و کشف چیه؟ آبا.
University in Rio. سعی بهتر. زپی. ها؟ او سردی او دامه سرد. اما همین جزانه ایت. چای. نه ایت کار خیلی. قشنگ از قیسی بیچه مثلا همین دست آهنی همسش آهنی تارها در میبینن بعدا این بیخوام ها؟ بعدا این بیخوام میشه شده نکنده ها؟ سپی سال دیش که خیلی ها میگه نه دارم نشویم خبرم صرف نگو اما بعد البارم تو جای 4 تاشو بیا
دایا تو که درخت چه بیاریم؟ نه ها؟ از چاری یعنی باز سرش کنم؟ دو؟ خب نمیدی چینی؟ خب بعد این آمینه پرک کنم پشتشه خب بعد دو بکن بعد این آمینه پرک کنم او چند تا لاستیک چه این لاستیک اینا سه همینو خب به جیکان به لاستیک شده تا بیا ایتو بیا همچفیو خب تا رای لاستیک نه تا بیا همچفیو و سو دا پشت ای لاستیک شده ایدنه خب ایتو میرچند درخت کوری ها ای هم بیو ایتو درخت کوری تا بعد لفت شده خزی بود نه بچی نه بعد بچی بود نه باش چی بود آن زونش نمی‌نه گرم هوا حال نه تا خرد سفته از بس پایید همون چلو دیونه منه رنومه من یه زای آسان خیلی ایره بود مثل کتویاوی نه خیلی شو یا باز ها چیزی سیمولی دیگه ها؟ نه باز ها سیمولی نه باید چه بچه نه خیلی من شاید اگه چه؟ نباینه بود قابضی اینجا جدا نباینه بود مغرفاتو دیگه مغرفاتو دا یعنی میخواست فاطمه مغرفاتو نه ماسخانده ایش باید خیلی نهانشون نمی‌بینه تو تایی بیامه یا تا بس همی اندازه میو اندازه مهم تا بیامه تا ایش ها؟ تا اومده از اومد دو سفت کامل نه بود شاید کامل نه یا پوشش کامل دردم یعنی یه تا پرتقال بخور مشو که خیلی بیرو آب مشو ها؟ خیلی بخیر آیدم شما به پیسات آب بخیره؟ پیسا گی نیشد زهر مات خیر آقا نیشد نخیری؟ بیا بیو میاب خواست براده
فعلا گم باوشی صبح نچی فهمیدم من. آقا دوش رفتم ده باش صحبت چرا؟ خیر. تازه هم زنگ زی بدبخت. خیر. گه دارم میام الان تا چند دقیقه خش برسونم. باشه. باش. به خیلی لاستی بمونه میرو؟ ها باید لاستیک بیاریم. لاستیک حسه خب دم این آپاراتی هر حسه تا ببینیم میواس. ها باید لاستیک بینم میرو. به الان در موقع دخکاری با دخ من بکوری. حالا ان شاء الله تا ای چی بود انچه باید با هم بریم. خورده نهار بسونیم بیاریم. باش. همین دادم ما اینا چند تا لاستیک ما ایرو. بعد جت کام لاستیک بیا بالا تا حد مستقیم جو. بعد چند درخت بزنم پشت میشو. خوب کاری با. برا با نفهم شو. أخذت يا فيصل ها؟ خمس بخلص اومد جش اومد خلي بالك لا تمام يسون أنا وجه خليني أروح له في دعم خاص بخشید حالا بیکن دنبال بدونی میام نه راحت باش کارت انجام بده. خیلی میدم در خدمت قربونت قربون شدید ها اسم ندارم گفتم با صحبت کنه خواستم من تا پرونده تا کوه پیش رفتی چه شدی والا پرونده هم مثلش کار خب خیلی تا یه مقداری پیش حالا بفهمید پیش پیش خود برو بالا تبیشی بفهمید پیش جام مش سامي دامين شیم بیا بشه سید نه همه مرسه انا بوزو پا همین راحتی رفتم بوزو پا پیش ام پتو یه پتو تمیسه بیا بشه سید باش خواهش بفرم بعد یه خیلی میشید را بله نه دیگه ابزار کارمونه خب ما رفتم دادگستری تمام کارات انجام داد خب پیگیری کردم ظاهرا انگار یه شکایتم علیه تو من های یا جوش دوشنبه بیام میرو با سرباز من امیر مامور من امیرو چند روز پیش روز جمعه دریغ رمضان بله و من همین یه ذره بحث و با ما چه کاره بیاستم یا همین جوی همین نصیبه جوی همین زینه میشه مزد آها خب چیش کارتی چون بازداشت الان به خاطر همین یه باد صحبت کردیم ما بعد یه دو سه روز پیش من همین رو با ما ذره بحثی چه ببره رضایت بره داریم آزاد کن خب بعد خود با ذره بحث اینه واسه ویچه زیورجه بله بعد اعصابم خیلی خورده بود هر چیزی گم بره ایرو دو باسه با یعنی درست پوسش ایریوم یه چوم دستم با سوزیام دستش که دستش کس نوای کار بچه
من هر چه روز آقا ما دست دیش این راه تو بین تو با تاخش آدم باید کنترل داشته رو سر حساب خوش. خب الان این آقا اومده ما رو همین دادگستری داشتم پرونده ته باز چرا بید داشتم همه کارش انجام. این آقا الان اومده یه تصویرشه خب یه عکسش از آزمایشگاه برده ظاهرا شد دستش شکسته. یه نامه پزشک قانونیشه که برده. خب این آقا مرا شکایت نکرد. همین این آقا الان مرا شکایت نکرد. خب درست شکایت کرده بعد شما جناب عالی این آقا مره داخل دادگاه گفتم من بخوام رضایت برم رضایت میدم. الان باش دیدمشم باش صحبت کردم با همون جوش دیدی عمل دیدی با صحبت دیدم کردی باش صحبت هم کردم. یه گو آقا من بخوام رضایت برم در صورت رضایت دیدم که او طرف هم رضایت بده. خب همین دوش هم همین رو تخوام دوش همین با سبا شما شکایت نچه. خب اون روم دادگاه تو یا دوش بی نه امروز صبح اومدی. خب امروز صبح اومدی دادگاه امروز صبح اومدی. با دوش هم همین رو تخوام با خون زخم زخم خود باز بچه با مأمور از در جیرو بیرون میگم باشه الان یه هر روز مزاحمی ما بود ما شکایتی کنیم پیجی پنجیل ما نیبون فقط یه چیز واسه یا فقط الچی یا شکایت الچی کنیم شاید اون پیجیش بود هایده چی خواهی برای اصلا یک ایخام زدم اول خطا کنترل کو خیلی نباید کارش پیشردی. خب ما خلانه بدبخت خوش فدت زدن بدبخت فدت پرونده نخو این سکون هر چقدر آدم انسان دست گرفتی از ایلی فرستش بابا اصلا من زون آدمی حالیشی بود اصلا عقل سرش هستی یه الان بدبخت خوش لمشه دریش لمشه سرویسه دوباره سرویسه بعد ازش شد این پشت ویترین ما پارچی یه الان خودت الان نگی خواستم با مأمور درگیری الان با مأمور درگیری اگه مأمور شکایت بکرده واسه قانون شاکید یعنی با رضایت چی هم نیو با مأمور اصلا هیچ حادیش نیو اصلا با حتما با زونش ببین با یه دچوم شکایت شده یه هر روز مزاحمی مای بود هم مأموره. خب مأمور خودش نخواد بیاتون اذیت کنه. خب قانون کلونتری حتما نامه چیزی به اضافه چیزی بهش داره باید بیایره کاش انجام بده. خب الان 30 دفعه بعد کسی ما اصلا با نیروی قانون با نیروی دولتی اصلا درگیر نبود. او جوش احمد یا جلو مأموری داره میگه آقا من باطن برون زندون مأمور نه من باطن برون زندون چون شکایتشون دست میکنه من با تا زندون گوخه همچین غلطی نمیکنه. خب الان تا اشتباه کردی نباید الان اون طرف دست بشکنی. الان ما پرونده باید چش کنیم. الان ما تمام کاراش انجام دادم شکایت پیگیری کردم نامه دادگستری هم دام بی صبر کنم میشونت برم وای فقط میگن شما کاری کنی تو گود الان $10,000 خواهیم سه پرونده الان با کاری حداقل انجام بسیمو چه آقا به صورت $10,000 آقا اصلا فیلم اصلا پیشش. خب ما کارم انجام دادم شما یه طرف دستش کنیم همون چی کنم سی واقعا الان طرف دست الان جناب فلس شده جناب بعد وقت داله 10 بار خواب بکشی فجری ما نه نه شکایت بذار پاش شکایت آقا من شکایت بذار پاش شکایت تو این اصلا مشنگان روزات بی پای بدبخت سرش کنم آقا زینه دوی زینه ما چه آقا جمع شدین با سرش کنم 10 سکند 100% نیست. یه شکایت دایم الان 3 تا ما شکایت داریم 100% نیست. حالا خب کوئی 100% نیست سه ما کو باید الان ما برای قانون با دادگستری با دادگاه قاضی سیمو ببره. خب الان نگاه کن من یه شکایت ده گرفتم بی یه جوابش نامه دام بی همین 3 ماه قرار به کارشناس رد کنه نیو کارشناس رد کنه ایرو سانه همه تینه بازوی کنه من استوریه برام اون رو موضوعش کنی. حالا کارشناس یا من الان 2 تا شاهد نوشتم بیسی. خب درست الان کارشناس بیا ایرو الان خاطر نمیدونم کارشناس یا ایرو. خب الان ما فقط طرف کوچه یا ایرو آقا جناب عالی کوره بی یا کوره بی تو کوره بیسه بی ها اورو یا طرف محکوم میکنه. خب تو نباید کار بکردی. خب الان یه ما تریم خب شکایت نه بزنی پا شکایت دوید بره. خب این کاری تریم کنیم سیش. خب اگر محکوم ووه بیو ولی سی یعنی بخواد الان شکایت دویم یعنی نصیب محکوم بی
ایتن مثلا شکایت احمد دیدیم با شکایت دویما ها یه نداریم اشکال نسبت پیسان حس دیگه شکایت پیسان هست ولی با پیجیری بود سکون یه شکایت پیسانه خب ایشا دنبالش نگرفتیم خب شکایت پیدا با بدبخت تعدید چی بید آفرین خب شکایت دنبالش نگرفتیم ما خواهم بالا 10 بار بهش گفتم پیسا تا شکایت کنیم پیسا گن در روزی که بیمارستان مرخص شدم آوردیم داخل شب میگم پیسا تمیز برن چلون تری شکایت کنم گن ویلیش که حالا باید بچه آره گنی حالا شکایت نکنم خب آقا تی رفت یه شکایتی کردی علیش خب اصلا پیگیریش نیست شکایت داشتی بعد ما دوباره اومدیم همیلو دوباره قرار آیف محمد زنگ بزن چلون تری که معمول بفرستن شکایت کنیم دوباره پیس دیمو نسبی ما تعدیدش چی بیچاره تو شکایت میشدی بلا واسه دویت بیام بلا واسه خطی برام حالا دیگه تعدیدش دیگه شکایت نه چه حجم من پیسای گفتم من میتونم شکایت کنم من میتونم از چی شکایت کنم هیچ بلا وقت سم نبردی دیگه آقا و دست شاتی با شکایت بده درسته سکون ایشون تو خودت میترسی بابا الان یه نه بده از چیه خب میتونم شکایت کنم تو خودت میتری تو یه همسرمه خب من همسرت بیام آقا باش صحبت کردید مفهومی متن نمیخوام از اون آنها حالیش هست چه میخوام شکایت کنی مملکت نمیستا ما گفتم چون تو نفر دست شده نفر دست شده ما گفتم با تو پیسا تو شکایت کن پیسا آقا واسه من نگه تعدیل اون هیچ نمیخوام شکایت نکنم خب بعد تا 10 رو 20 رو بعدش بی دوباره ما بخواد چه نسبه من تعدیل چه گانی میخواد شکایت کنی سکون من حلال کنم خب ما احتمالاً فردا که نه خب پس فردا احتمالاً دادگاه داریم خب باید با هم سکون میگه نامه احتمال ما همین نامه دویت هم دوباره سراغ اجرا ولش نکنم خب تا کارشناس رد کنه کارشناس رد کنه نیرو صحنه هم ببینن اگر دیگه نوابی شکایت حداقل شکایتی نه شکایت دویت داریم پا شکایت هی روه خب ولی شکایت این خانومت خیلی طولانیه یعنی باید ادامه بدیم یعنی حالا همین زیر میبوی محکومش کنیم چون که شما دی شکایت کردین دی شکایت کردین الان اون طرف اومده اگه این صحنه نه اگه این کارم بلان سرش نیوردی این طرف میکارش کنیم آخه دنبال بهونه بی ما آخرام بهونه دام دستش هم رفت حالا دوستان خوش شما همین با ما ضربه با مامور بگید آقا اخی من شکایت میون چه من بخشمنده که اخی من شکایت نکنم رضا بیا برو رضا تا دیم آزاد تا ما شکایت نکنم آفرین تو وقتی ببین طرف دنبال بهونه دستش نره واقعا ما خاص اعصاب ما راحت چه احمد بشی بعد بدبخت خود فدات ز سویتر را دوباره ادای سویتر ادای شرجت الان تو سگام نگاه دستش از کوی نایه شکسته الان همین یه نه بخواد دیگه همون دیگه دونین چقدر دیگه دیگهش هیچ چیز زندونی داره نباید این کار کنی هر کسی یایی رو خود نباید باید درگیر قانونه آقا زنگ میزنم کلمتری یایی رو ردش کو بره خوش معلنا تصیف خوش آره خوش معلنات نه اصلا ادعا عالی مثل نیست اصلا آهم نیست مغز نه خود زنگ زنی کلمتری زی مامور پسر رایش که بره وای ما یه شکایتی چه خواستم نسبه بکنم اصلا تا یه ماه فقط من مامور فرستم یه ماه بعدش مامور فرستم من دستش برد من الان شکایت کردم بخشمنده من الان امروز شکایت کردم بعد یه ماه اومد دستش بردنش الان احمد درست پیش اومد ایرم دقیقاً با چوزی اومد دستش درست من با چوزی اومد دستش تو باز یه روز بعد با مامور داشت من شکایت نچی آقا با تو برای زندون تو سراغش گرفتی آقا شکایتش کی با چیز سراغش بجره خب آقا میام شکایت طرف کنم خب نامه دادگاه ده دادگاه آقا من نیتونم دادگاه نامه دستی تو بابر کلمتای تحویلش بی بابر پیگیریو بود خب درسته من نیتونم اینو بکنم من الان یه یونی بی الان تصادف دوباره بیاد الان فلزش هیچ دوباره بکشش الان نیتونم بدش کنم خب یا آقا تا آقا فیلم ادا دستم در نکرد یا با تو صحبت گفت آقا و چی دیگه راست پرونده چه خود نیتری برای بیا اینو ول کنی خب آفرین سی خاطر یعنی من خاطر نتازم برم خب وقتی خود نتری بره خود با بفهمی ما یه دوش تلفن اومد تو پریجد درست پیش اومد تو با صحبت کردن داخل دفترت یعنی او دیونه نیلی به او دیونه ایلی بیم هیچ وقت نیست بیام تو خب سه میکنم اگر ما فعلا این کار هایی کنم خب ان شاء الله حالا رم باش صحبتی کنم رم دادگستری پیگیریشم خب فهمیدی تا جایی که ترام پیشی برم خب ولی حتما کاری کنم که کارشناس رد کنم خب احتمالاً خودم با کارشناس بیام خب کارشناس رد کنم یا به میرو صحنه بازبینی کنم استوره خب باشه خیلی ممنون سر کار بخوام ود بگم شکایت میکنم طولی چشه یه طولی شکایت یعنی یه خورده طول چشی شکایت شد شکایت طولی
دیر شکایت کردی اگه همون روز همون موقع یه روز بعد شکایت می‌کردی این تصمیم کارش کنی. خب ما روز شد خود معمولا با موبیلن که داخل کد جسم آوردیمش خب شکایت نشدی هم موقع همون مامور اصلا یه خوش بیهوش بی یه خوش بیهوش بی که اصلا بیهوش بی دوباره نواسان نترسون واسه میره خب گفتم الان میری یا چه جوش دستی ده دوباره نامش اصلا بمیرم بیمارستان دوباره با ماشای فیلم بعدا بمیرم بیمارستان یه معمولا آخر رفتن بعد دو روز بعد هم چه رفتم اون مرخصش آوردمش اومد و خودش گفتم پیسا داخل شهرشی من بیا کن تا برن کیلومتری شکایت کنی گندنی خوشکار نکنم حالا بدیش سکون گلا تا برای مورو دوباره وقت بینی نصیبه بلا وسط دایی به تا برای مورو ما وجهش مومن میرو دوباره هر چی از گفتم ماساژی روز شما وجهش میره کثافت چلو دیونه اومد دوباره تهدید شدی که آقا تو نباید شکار نگو من بلا وسط دوتی برام به جوی نگاه تا بلا وسط دوتی جوش یه چیزی اچ وی سری چه هر روز جدی میادن دومات بهونه بی ما همین داخل دادگستری بودیم همین احمد آقا دستش کسه او همینجور هر روز دنبال بهونه بی تا اومد من دستش که نسبتا تهدیدش چقدر شکایت کنی یه نت شکایت کنی بعد یه ماش بخشید دیگه بلا و سیو دیگه ماتش حد لاشکا چه تا انجام خب شکایت دیگه انجام بده تو موقعی که یه خانم بردی رفتی داخل بیمارستان خود شکایت بچه خود اصلا احتیاجی به این نبی با اصلا ما روز چلا فوبیام بهش گفتم اصلا بدبخت الان مرد دیگه بردیم بیمارستان اصلا دیگه همه فراموش اشتباه کردین این اشتباه کردین قبول داشته بود این اشتباه کردین حالا هم تا کاری خود از اشترام این پروندن پیش برام سش کاری کنم خب ولی تا کار همون چه حد گفتم اگه این کار انجام نیده مطمئن بود حداقل 3-4 ماه زندانی سشی بریدین الان احمد نبین چی سنینه الان احمد هر روز همیجاش آقا یه رو اش زنگ من روز اول چی واش گفتم اومد همیری واش گفتم تو دنبال بهونه تا دو آخر 100% فهمیدم دنبال بهونه اومد دنبال این از یاش تا ما بلا وسش برم آخر بلا وسش با سوزی اومد دستش که تنها روش کارت کرد خب سیگم از این به بعد خب حالا ده سنا خودم با چنو بوه خب اگه اومد زنگ زنی خم زنگ زنی کلمتری خب اصلا با کلمتری با مامور یایم یعنی یاد دیگه بهونه وقتی بهونه دام دستش دیگه هیچ دیگه چیزی چی خاص رسی خود حالا خوبتی گم بازم سیگان نصیب حالا آزاد نی بود خب حالا آزاد نی بوده حالا این شکایت من ما چی کنیم خب اعتماد دارم موقعی که ما بخوایم کارشناس بیاریم نصیبا باخوم بیاریم خب درست قانون حتما نامه ده خب چی باخوم بیاریم میشه صحنه یا شیر همه چی نسیشی نه چه بگی یعنی با کارشناس یا مأمور و با کارشناس و مأمور همه چی میرو خب نصیبا با بیانی رو نصیبا با بیای من میخوام قیافش ببینم تو بعد بیاش حالا چی نیست خب باید بیای رو صحنه اگه صحنه بفهمی کار خوشه واقعا انجام داره خب تو نهایتش اصلا بگو دیگه آقا نیدم خب دیگه آقا نیدم جرم نصیبه سنگین تره خب باشه یه خود بهتر دونی بیشتر سری دروریه داد یا هر کاری خاطر گوی هر کاری درست داره همون کار انجام میدی باشه حالا بشیم میام بخوام تا چه درست چه بخوام با میام ممنون نه ما باید برم کار دارم خیلی ممنون خشمی بخشی دست نکنی دیگه هر کاری خود دونی درسته بهتره همون کار انجام میدی قانونی به سلامت یادی خشمی به سلامت یاد بذار میاد بخیر خود خیلی اختیار یه همچی احمد شما دنبال بمون او هر رو ما پیجی رو پیجی نانی خوب برید با کار نانی والا کنیم یه حرکت دوباره من دادگاه بیدو آباد رضایی به تمام رضایی سرش کنیم که بیدو؟ تیر سرش کنیم حالا نمیتوشید بفهم بو یه طوری من خیلی چشمان دخم رومال بمونه بید آخر بمونه خب ای ایگم ای بچیدم درونه که خب برای کار انجام بده کارتنه برای هم به تامین کارشه باید شکایت بزنه پای شکایت بره خب زیاد پیجیش هم با مثلا هم حاضرم برای همه زندون فقط های آزاد نبود های دیدن رفت نبیان چی بیایی دوباره اگر بیایی اذیت کنی موقعی که من گفتم شکایت کن شکایت نشدی یا
واقع دیونه هم بدبخت تعدید چی بخوام من پیسانسی من نگسی من نگسی تعدیدم چه حالا امید به خدا تا چی نیله و کام براسی و نیله تا پسینی ما وای نصیبه وای لا تقول شيء يعني غير رضاتك بيمي خير رضاتك مني تكسكين خدا چه و بيمي نسيب آزاد فأمان آزاد أما. بيمي تكسكين اما بگم خیلی و اون شکایت شد همین اعمى همیو انت چی هو أعمى تجي فلفل لا بنت الريفي مش كان بنت كتير اعمى فلفلی میگه معناز نبین تو دیونه شوید یه موقع یاله به هونه اجري دستش که کرتون رو شکایت شد زرعن خاطر سی رو یاش کرد معنی خیلی خلاص بیا پارچه کنه بیا تغییر بشم سیت خیلی سو بینه شو بین دو خوب سو نیدرم اتصاف او بعد از دو دون همون شمول ها صبرا اونجا نه همین اونجا دوباره جامو بالا نه دوی بعدی برو نه سیت بودم سه جت بعد جات جات نه بعد یه زوم از نگشت خواهی بعدش نخواست شد خیلی عرصه سه سجدلی سجه دیدی اون سجه دیدی یه خواه یا یه داری نه تا باید باشه خیلی نه همین